یکی از سوالاتی خیلی از دانشجوها از من می‌پرسن، میگن این دوره زبیکس شما چه نسخه‌ایه؟ 6.2 6.4 7 فلان جدیدتره یا نه؟ بچه‌ها یه توضیح امروز میخوام راجع به این بدم که چرخه ارائه محصولات زبیکس چجوری هست و نرم افزار زبیکس و شرکت زبیکس چجوری این در واقع نسخه های نرم افزار مانیتورینگ زبیکس رو ارائه میده و ما باید از کدوم نسخه استفاده بکنیم. طبیعتاً با دیدن این ویدیو به این نکته پی میبرید که برخی از دوستان که میان میگن ما زبیکس 6.2 میگیم، ما زبیکس 6.4 میگیم، ما زبیکس 6.7 میگیم، ما زبیکس 7 میگیم، اصلا مطالعه‌ای راجع به چرخه ارائه در واقع محصول زبیکس در وبسایتش نداشتم. ببینید نرم افزار زبیکس به در قالب دو تا لایف سایکل یا چرخه ارائه به بازار ارائه داده میشه. یکیش هر 6 ماه در میون هستش، خب، و یکی هر 5 سال یک بار، خب، که راجع به اون توضیح میدیم که ما از چه نسخه‌ای باید استفاده بکنیم تا آپدیت های نرم افزار زبیکس رو بتونیم دریافت بکنیم. اگر نرم افزار اون باگی داره بتونیم باگش رو در واقع گزارش بدیم و ساپورت دریافت کنیم و چیزهای دیگه. بریم ببینیم که قرار هستش این ویدیو چه چیزهایی رو به شما یاد بده. خب بچه‌ها همونطوری که گفتم ما یک نسخه ای داریم از زبیکس که شما اون نسخه رو باید استفاده بکنید و ما هم توی این دوره اون نسخه رو میریم جلو. چرا؟ چون دوره خود سایت زبیکس تو قسمت ترینینگش هم تا سال 2027 از این نسخه ای که ما میخوایم بگیم برای آموزش استفاده میکنه و اون نسخه ای نیست جز نسخه 6.0. 6.0 چرا این هستش؟ برای اینکه نسخه 6.0 تنها نسخه LTS یا Long Time Support یا Long Term Support هم بعضی اوقات ممکنه بگم تا سال 2027 هست. بذار ببینیم یعنی چی، اصلا چرا یه همچین اتفاقی افتاده. خب خط اول رو بخونید بچه‌ها. یه سری ریلیز پالیسی یا سیاست های ارائه نرم افزار شرکت زبیکس داره. میگه each new Zabbix software release is subject to a standard life cycle. میگه خب هر کدوم از محصولات زبیکس، اون نرم افزار مانیتورینگ زبیکس که ارائه میشه، یک چرخه حیات و یک تاریخ انقضا داره. خب و هر کدوم از نسخه های استیبل یعنی قابل اعتماد و قابل اتکای در واقع زبیکس هر چند سال یک بار تغییر میکنه. به گفته خودش میگه هر 1.5 سال یک بار یک نسخه جدید از نرم افزار زبیکس ارائه خواهد شد. خب تمام توضیحات استیبل 5 سال پشتیبانی خدمات و ساپورت خواهد داشت به دو شکل، فول ساپورت و لیمیتد ساپورت. حالا شاید اینجا گیج بشید بچه‌ها، بذارید من یه توضیح بدم. ببینید هر 1.5 سال یک بار نرم افزار یا شرکت زبیکس یک محصول جدید میده، یک نسخه جدید میده. مثلا زبیکس 5 تا زبیکس 6 خب 1.5 سال تفاوت داره ارائه دادنشون. خب تا زبیکس 7 1.5 سال دیگه زبیکس 7 اومد، هم کما اینکه زبیکس 7 هم داره میاد. خب اینها نسخه هایی هستند که اصطلاحاً بهشون میگن نسخه های long time support یا ساپورت طولانی مدت. هر کدوم از این نسخه هایی که هر 1.5 سال در میون ارائه میشه و به روز رسانی میشه تا 5 سال ساپورت کامل شرکت زبیکس رو داره. ساپورت کامل شرکت زبیکس یعنی چی؟ یعنی اینکه مشکلات معمول یا جنرالش رو حل میکنه، مشکلات حساس و امنیتیش رو حل میکنه، خب، و بعضی اوقات در واقع باگ فیکس هم انجام میده براش. خب بعد از این در واقع اسخای میکنم، بذار اینجوری بگم، نسخه هایی که در واقع LTS هستن 5 سال ساپورت دارن. خب 3 سالش فول ساپورته که جنرال، کریتیکال و سکیوریتی ایشوز رو برطرف میکنن. 2 سالش لیمیتد ساپورته، میگه من چیز دیگه اضافه نمیکنم به این محصول، ولی اگر مشکل امنیتی داشته، مشکل کریتیکالی داشته باشه حل میکنم، تو کدم دست نمیبرم. خب این بین هر 6 ماه یک بار یک نسخه استاندارد ریلیز بهش میگن دیگه، LTS نیست، استاندارد ریلیز شرکت زبیکس ارائه میده که میبینید با مثلا 6.2 6.4 6.7 خب یه همچین چیزی، یعنی این بین اینا ارائه میشه.
خب چرا اینا رو ارائه میده؟ در واقع بچه‌ها شرکت زابیکس 6 ماه این محصول استانداردش رو ساپورت میده. نظر من شخصی این هستش که نسخه های استاندارد لیز نسخه های آزمون خطایی شرکت زابیکس هستن و به هیچ عنوان توصیه نمی کنم شما ازشون استفاده بکنید. اون نسخه پایینتر LTSی که الان ساپورت داره رو شما باید استفاده بکنید. الان سال 2023 هست و تازه زابیکس 6.0 LTSش معرفی شده. تا سال 2027 ما در واقع ساپورت زابیکس رو داریم. تا سال 2025 اگر اشتباه نکنم فول ساپورتش وجود داره. بنابراین شما با این استدلال متوجه خواهید شد که هیچ وقت از نسخه های استاندارد استفاده نکنید و صرفاً از نسخه LTSی که در حال حاضر داره در واقع استفاده میشه و خیلی میخواد خودتون راحت کنید. برید تو قسمت ترینینگ وبسایت زابیکس ببینید الان چه نسخه رو داره تدریس میکنه. خب کاسه داغ‌تر از آش هم کسی نشه. تو ایران یارو میاد میگه من نسخه 7 رو میگم، نسخه 6 و 4 میگم، نسخه 6 و 2 رو میگم. نه عزیز من، شما باید نسخه رو بگید که الان نسخه LTS است. در خیلی از توضیح‌های لینوکس هم به همین شکل است. اگر شما در واقع لینوکس توضیح اوبونتو رو هم نگاه کنید، یک نسخه استیبل ورژن دارن که بهش میگن LTS و اون رو توصیه میکنن که نصب کنیم. خب این چرخه رو اینجا اومده نشون داده، من دوباره توضیحش میدم. استاندارد ریلیزها که هر 6 ماه یک بار ارائه میشن، خب هر 6 ماه یک بار میان و لیمیتد ساپورت دارن تا یه ماه، یعنی یه ماه فقط لیمیتد ساپورت دارن، اصلا فول ساپورت ندارن. خب اما وقتی که ما راجع به در واقع LTS ها صحبت میکنیم که هر 1.5 سال ارائه میشن، تا 3 سال فول ساپورت داره و 2 سال لیمیتد ساپورت داره. یعنی شما الان اگر برید داخل فروم زابیکس سوال راجع به زابیکس 4 یا زابیکس 5 بپرسید، کسی جوابتون رو نخواهد داد یا کسی رغبت نمیکنه جوابتون رو بده. چرا؟ چون میگه شما طی این مدت باید آپگرید کرده باشید به نسخه بالاتر تا بتونید آپگرید کنید. حالا یه نسخه جالب، شما همینجا باید متوجه بشید که خیلی دوست دارید کاسه داغ‌تر از آش بشید و مثلا زابیکس 6 و 2، زابیکس 6 و 4 یا 6 و 7 یا 7 نصب کنید. این در واقع پیرو به تنتون بمالید که هر 6 ماه یه بار باید یه آپگرید انجام بدید. حالا چند تا سازمان هستن که این ریسک رو قبول کنن که در واقع هر 6 ماه یک بار آپگرید کنن به نسخه جدیدتر. اوکی، خب بیایم تو این جدول جالبیه. مقایسه کرده مزایا و معایب استفاده از نسخه LTS خب و نسخه استانداردی که این هر 6 ماه یه بار میاد، این هر 1 سال و نیم. خب میگه pros of Zabbix LTS more suitable for large scale enterprise. میگه کدومشون برای محیط‌های خیلی بزرگ انترپرایز خوبه. خب هر 1 سال و نیم ارائه میشه نسخه LTS. نسخه استاندارد هر 6 ماه هستش. نیاز دارید که شما هر 6 ماه یک بار فرایند آپگرید رو انجام بدید. بنابراین سازمان‌های بزرگ تو بیزینس‌های بزرگ ریسک این رو قبول نمی‌کنن که هر 6 ماه یک بار یه آپگرید انجام بدن. پس توصیه اینجاست که LTS رو استفاده بکنید. خب لانگ ترم ساپورت دیستریبیوشن. خب چقدر مدت زمان ساپورت یا پشتیبانی شرکت زابیکس از مشتریاش از محصولی که ارائه داده چی هستش؟ خب میگه 5 سال در مجموع از نسخه LTS پشتیبانی خواهد کرد. 3 سال فول ساپورت هست در اصطلاح و 2 سال لیمیتد ساپورت هستش که مشکلات امنیتیش رو برطرف میکنه. اما نسخه قدیمی تر است که کلا ساپورت نداره. اما نسخه استاندارد میگه 6 ماه فول ساپورت، 1 ماه لیمیتد ساپورت، یعنی اصلا قابل مقایسه نیستن تو بحث ساپورت. خب کدومش بیشتر تست شده؟ خب قطعا نسخه LTS مدت زمان بیشتری رو توی محیط‌های پروداکشن، محیط‌های عملیاتی بوده و باکاش بیشتر در اومده و قابل اعتمادتر هست. بنابراین من ریسک استاندارد ریلیز رو توی مجموعه خودم در واقع قرار نمیدم. خب به هیچ عنوان تست نشده، تقریبا میتونیم بگیم تجربه وجود نداره پشتش و خیلی زمان کمی هم در واقع وجود داره برای اینکه بخواد باگ فیکسی براش بیاد، نسخه جدیدی بیاد و باگاش برطرف بشه. پس این شما در این پس شک نباید بکنید که آقا نسخه‌ای که فعلا باید استفاده کنیم نسخه چی هستش؟ 6 و 0 هست که نسخه LTS ما هست. خب معایب استفاده از LTS در مقابل استاندارد لیست چی هستش؟ Earlier access to new features. خب یه بالاخره هر کی تابوس خواهد جور هندوستان کشه. بچا هر 6 ماه یک بار نسخه جدیدی ریلیز میشه از در واقع زابیکس. خب ولی و قابلیت‌های جدیدی رو به زابیکس اضافه میکنه.
این خب شما هر 6 ماه یک بار به امکانات جدیدی از نرم افزار زابیکس دسترسی خواهید داشت، اما در نسخه LTS هر 1.5 سال یک بار با آپگرید شما امکانات جدید رو دریافت خواهید کرد. یعنی 3 مرحله آپدیت هاتون در واقع قدیمی تر از نسخه استاندارد است. حالا خودتون 2 تا 4 تا کنید ببینید کدومش مناسب شما هستش. من به شخصه ترجیحم به استیبیلیتی هستش تا ترجیحم به این باشه که فیچرهای جدید رو سریع دریافت بکنم. شاید همون چیزایی که هستش تو محیط عملیاتی من کارم رو راه بندازه. خب با این تفاصیل بیایم ببینیم که الان چه نسخه از زابیکس قابل استفاده است. بچه‌ها در حال حاضر خب زابیکس 5 سال 2020 ارائه شده. خب سال 2020 ارائه شده تا سال 2023 فول ساپورت داره، یعنی همین امسال تا 31 می امسال خب زابیکس 5.0 LTS ساپورت داره و تا سال 2025 یعنی 2 سال دیگه هم لیمیتد ساپورت داره. یعنی کسایی که دارن با زابیکس 5 هم کار میکنن اوکی هست. خب اما زابیکس 6 تازه 2022 معرفی شده، یعنی سال پیش تازه معرفی شده، تا سال 2025 فول ساپورت داره و تا سال 2027 لیمیتد ساپورت داره. خب حالا اینو کدوم شما قاعدتا با منطقی که صحبت کردیم بدون تعصب اینکه جدیده قدیمیه، واقعیت اینه که خود وبسایت زابیکس هم الان همه کورساش بر اساس 6.0 LTS هست و ما کورسمون رو بر اساس LTS ها میریم جلو، در نهایتش آپگرید میکنید. اوکی، اما زابیکس 6.4 یا زابیکس 7 که الان ریلیز شده تازه هفته می 2023 ارائه میشه و 31 دسامبر 2023 تمام میشه ساپورتش. 2024 تمام هستش اصلا ژانویه 31 ژانویه، یعنی 6 ماه تمام. اوکی، شما با این وضع از این به بعد اگر کسی گفتش که یه دوره‌ای میشناسم دوره جدیدتر رو گفته، بگید خر خودتونید. دوره واقعی دوره‌ای هستش که استاندارد ریلیز پالیسی و لایف سایکل چرخه حیات و سیاست‌های ارائه زابیکس رو رعایت کرده باشه. خب از این به بعد حرفه‌ای‌تر دورتون رو انتخاب میکنید. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.